اگر جنگ بین امریکا و ایران شروع شود میتونه بازار خیلی زیاد پایین بره و امروز برات میگم که چی کارا رو باید انجام بدی اگر جنگ شروع شود و چگونه مدیریت ریسک داشته باشی از پولایت. اگر این کار انجام ندی میتونی که پولای خود مکمل از دست بدی. ترامپ گفته که ایران اجازه نداره که سلاح عصبی داشته باشه. حالا بریم چارتا رو این بازار امریکا رو یک بار تحلیل بکنیم. حالا اگر ببینیم 30 روز گذشته 7000 دانه از کوین بیس برآمده در افرود. اگر ریسک در گردن گرفتن نمیتونیم پس به مو زندگی که داشت خوش آمدی. پس و اگر من بخوایم ایتریوم بخرم امیال رو میخرم. اگر این ویدیو 1000 لایک بخوره من کوشش میکنم که هر روز برای شما ویدیو بانم و هر عذر که شما خواسته باشین در کامنت نوشته بکنید. من در موردش برای شما ویدیو میسازم تا اینکه شما جیبتون پر از پول باشه و تمام این ویدیو رو ما به عشق شما میسازیم. پس از حمایتتون ما رو فراموش نکنید و حتما چینل ما رو داشته باشید. خبرهای خیلی خوب است و هم خبرهای خیلی بد است. یعنی بازار در یک منطقه بین استاد شده. یکی از خبرهای جدیدی که فعلا آمده ECB یا بانک مرکزی اروپا 0.25% نرخ بره را پایین آورده. به معنی از این است که بازارها زیادتر باید رشد بکنن چون نرخ بره پایین میاد و تجارت و همه اقتصاد همه چیز داخل اروپا وسعت پیدا میکنه و مردم زیادتر پولدار میشن. و شما خودتون میفهمید که اروپا یکی از قاره‌های مهم در دنیا است. یعنی گپ از اقتصاد میزنن، گپ از پول، دارایی، نظامی، از هر چیز حرف میزنن. وقتی شرایط داخل اروپا خوب باشه و این پایین بردن نرخ بره به نفع یورو نیست، به ضرر یورو است. یورو ارزش خود از دست میده، دلار میتونه که بلندتر بره. اگر دلار اینترست ریت خود بتونه که حفظ بکنه یا اینکه بلندتر ببره و یک خبر خوب برای بازار است که میتونه بازار برای بلند مدت بالا ببره. اینا وقتی که اینترست ریت پایین میارن یا نرخ بره پس دوباره وقت تا زمانی که بالا میبره 4 5 6 ماه زمان نیاز داره و تا این زمان میلیاردها دلار یورو تا بالا میشه. ایلان ماسک یک دونه توییت کرده که امریکا بانکروت میشه اگر استاپ نکنین شما همین بلایی که مصرف میشه این کارا و فلان مسمدانگ میشه. فعلا 36.21 تریلیون دلار امریکا قرضدار است. از چین، ژاپن، از هر کس دیگه که هست کشورها از مردم برای اینا پول قرض دادن و اینا پول گرفتن مصرف کردن. بالای چی مصرف کردن؟ مثلا آوردن جنگ در افغانستان 10 میلیارد 100 میلیارد مصرف شده آورده مثلا به پیسه داده. 300 میلیارد به اوکراین داده. اوکی فرض کن جنگ بین ایران و آمریکا شروع میشه اینا مصرف میکنن. اگر پول نداشته باشن مجبور هستن قرض فدرال رزرو بگیره. فدرال رزرو مجبور است که بیا اوراق بازار سودا بکنه یا اوراق قرضه سودا کنه. یک سیستم مغلق پیچیده است و اگر جنگ شروع شه و اگر حرف شه و کار شه امریکا دخالت میکنه و پول مصرف میکنه و نیروگاه نظامیش این آنش تمام از این مصرف است و از عایدی که امریکا داره از از تاکس از اکسپورت واردات و صادرات که داخل کشور داره امریکا از دخلی که میکنه زیادتر مصرف داره. پس به این مناسبت که قرضش بلند میره روز به روز و ایلان ماسک هم میگه که بس است تمام چیز میتونه که به نقص امریکا تمام شه و امریکا بانکروت شه یعنی صفر شه یک دفعه ارزش خود دست بده و این به نفع دلار نیست. از این خاطر مردم زیادتر میخواد که بیت کوین داشته باشه. یکی دیگه که ترامپ صحبت کرده با پوتین در مورد جنگ اوکراین و جنگ ایران. حالا فعلا ما زیاد کلش مکمل خط به خط نمیخونم ولی چکیدهش براتون میگم. گفته که پیس یا صلح زودتر نمیاد و از دوامدار خواهد بود. جواب میده پوتین پس دوباره اتاکی که اوکراین کرده بود و فلان مسمدان. ترامپ گفته که ایران اجازه نداره که سلاح عصبی داشته باشه و بعدش پوتین هم گفته که خب ما بر تو پیشنهاد میکنم که ما بیایم داخل قضیه شویم و مسئله را حل بسازیم. یعنی که بیا به توافق برسن. اگر به توافق نرسن چون رهبر ایران فعلا گفته که امریکا چی غلطی است که میکنه اینجا، امریکا چی کاره است که اومده اینجا برای ما میگه که شما سلاح عصبی داشته باشین یا نداشته باشین برو گم شو از اینجا. یا مثلا به می الفاظ صحبت کرده که برای دیگه از اینجا چیکار داری که بر ما اینا داخل مردم زیاد دست دارن و قوی هستن و مردم از اینا حمایت میکنن و اینا میتونن تنش‌ها را زیادتر بسازن بین امریکا و بین ایران و هر قدر تنش‌ها زیاد شه به می اندازه بدبختی مردم تمام میشه. مردم ایران اگر جنگ شروع شه کریپتو میتونه در کوتاه مدت یک دفعه‌ای به نزولی شه. اگر نزولی شه کریپتو اگر کریپتو نزولی شه ما برای شما میگم کدام قیمت‌ها پس دوباره باید بخریم و چقدر زمان خواهد برد که شما دوباره خرید بکنید و نگهداری بکنید کریپتو را مثل بیت کوین مثل اتریوم. اگر جنگ شروع شه و اولا خب ما دعا میکنم که جنگ شروع نشه. اگر دوما جنگ شروع شه این هم ایده است و این هم استراتژی است که شما کار بکنید. ما داخل چارت براتون میگم فعلا تنها خبرها را مرور میکنیم. ترامپ میخواد که اپلیکیشن مخصوص خود بسازه. یعنی میخواد که یک اپلیکیشن مثل کوین بیس و بایننس بسازه و هم والید داشته باشه و بیای که داخل از مردم بتونه خرید فروش کریپتو را بکنه و کریپتو خود اونجا حفظ بکنن یا سیو بکنن اونجا یا مثل ارسال کردن پول دریافت پول از استفاده بکنن. و یک خبر خیلی بزرگ برای جامعه کریپتو است و برای ارزهای دیجیتال است و این میتونه که برای بلند مدت برای کریپتو خیلی زیاد قشنگ باشه. درباره بیت کوین زیاد صحبت کردیم. امروز میایم در مورد از صحبت میکنیم که اتریوم داخل صرافی‌ها چه رقم است. دانه‌های اتریوم روز به روز زیاد شده است یا اینکه کم شده است. اگر دانه‌های اتریوم داخل صرافی‌ها زیاد شود به معنای از این است که فروش میکنن قیمت پایین میاد و اگر دانه‌ها داخل
صرافی ها کم شده برای به معنی ازی است که روند رشد میکنه و قیمت بالا میره. حالا اگر ببینیم 30 روز گذشته 7000 دانه از کوین بیس برآمده، در 7 روز گذشته کم است، ولی در بایننس در 30 روز گذشته 48000 دانه و در 7 روز گذشته 120000 دانه اتریوم وارد شده. یعنی برای فروش وقت داخل شوه، البته هیچ کس نمیاد 120000 دانه اتریوم خود بیاره داخل صرافی بایننس و نگهداری بکنه، هولدش بکنه. این کار کس نمیکنه، اومدن به خاطر فروش. اگر در کل ببینید در 30 روز گذشته 8,25000 دانه اتریوم خارج شده، در 7 روز گذشته 3,12000 خارج شده، در 24 ساعت گذشته 1,92,890 دانه اتریوم خارج شده. این چی معنا میده؟ یعنی که مردم اتریوم خریدار است و خارج کرده از داخل صرافی خود، خریدار است داخل صرافی خود خارج کرده است. چون این کارا میکنن؟ به خاطر که نگهداری میکنن، هولدش میکنن. حتما خبرهای داخل است و از این میلیون دلار که خریداری شده و میلیارد دلار بلک راک هم خریده. حالا بریم ببینیم که بلک راک چقدر خریده. این چارت اتریوم نشون میده که از تاریخ 19 می که بلک راک خریده 13 45 میلیون 26 میلیون 52 میلیون 32 میلیون 52 میلیون 50 میلیون 70 48 77 73 یعنی مکمل اتریوم خریده. اگر مجموعه از این حساب بگیریم نزدیک به نیم میلیارد دلار بلک راک از تاریخ 9 می تا 4 جون خریده و هیچ وقت هم نفروخته. به این مناسبت که میلیون ها دلار بلک راک خریده رایسته و به نظر شخصی من که احمق نیست بلک راک به اتریوم بخره در حالی که اتریوم پایین میاد. از ربات ها استفاده میکنه، هم تکنیسیانی داره که و مراتب از ما تو کده بلند است. یعنی فکر نکنم قدر احمق باشه که اینا بیان بخرن وقتی که همه چیز خراب باشه. اگر بیت کوین ببینیم بیت کوین 430 میلیون در 30 می سودا کرده، 130 میلیون در 2 جون، پس دوباره 58 میلیون خرید، 284 میلیون باز دوباره بیت کوین خریده. یعنی یک بار سودا کرده، یک بار خریده، ولی اتریوم خود هیچ وقت سودا نکرده. پس ما بالا اتریوم بولشتر هستیم تا نسبت به بیت کوین. حالا بریم چارت رو ببینیم، بازار آمریکا رو یک بار تحلیل بکنیم. بازار آمریکا یک گپ مملاتی که اینجا داره، میتونه که بازار S&P 500 پس دوباره اینجا بیاد بگه و از اینجا پس دوباره رشد بکنه به طرف ETH. این که از اینجا رشد بکنه ETH، اگر خبر جنگ بیاد مثلا از اینجا شروع بکنه بازار به پایین آمدن و از اینجا شروع بکنه پس دوباره بازار بالا رفتن. اگر خبر جنگ بیاد، چون آمریکا دلارش سقوط میکنه و مصرف میکنه و همه چیز در بدر میشه. ولی اگر چارت ماهانه رو ما ببینیم داخل سهام آمریکا، چارت سعودی است. مو دفعه هم براتون گفتم چارت سعودی است. اینجا پین بار است، تاییدی قیمت میره به طرف بالا. اگر لگای حرکتی مثل اینجا مثلا چند درصد حرکت کرده بازار، 95 درصد 70 درصد حالا 50 درصد دیگه بگیریم از اینجا، اگر ما بگیریم 50 درصد دیگه اینجا، میتونه که قیمت S&P 500 به 7300 دلار آمریکایی برسه. 7300 دلار آمریکایی به این مناسبت که زیادترین پول داخل استاک آمریکا میاد و استاک آمریکا اگه داخلش خوب باشه روان، میتونه داخل تاثیر بالای کریپتو هم خوب باشه و از اون خاطر بولش هستم هنوز بالای بازار. اگر نزدق ببینیم همچنان نزدیک به ایتیچ خود است. البته که بیت کوین ایتیچ زده و نزدق فعلا ایتیچ زده است. اگر روند نزدق مثلا ببینیم اینجا یک باره که در چند مثلا در ظرف 672 سال مثلا در ظرف 2 سال 150 درصد، در ظرف 3 سال تقریبا 2.5 سال 108 درصد. حالا فرض بکنیم از اینجا مثلا 108 مثلا 80 درصد رشد بکنه، 80 درصد 29000 هر دانه نزدق میشه داخل سهام اگر بریم ببینیم و شاید 1.5 سال 2 سال زمان ببره که کار شود. اما قسم میبینیم روند سعودی است، نزولی است، سعودی است، نزولی است، سعودی است، ولی بلند مدت همش سعودی است، همش رو بالا روان است. اگر سرمایه گذاری اینجا میکردی اینجا میکردی مثلا چند درصد پایین آمده، 20 درصد 25 32 درصد 36 درصد اصلا فرق نمیکنه هر چقدر پایین رفته باشه، ولی تو اگه خریده باشی رو فایده هستی. اینجا مثلا بازار از اینجا افت که داشته 26 درصد اگر میخرید ده فایده بودی و بعدش ببینید قیمتا گفتیم 28000 30000 یک دانه نزدیک وقتی ببینی بعدش میگه ای کاش من 21000 میخریدم از هر دانهش مثلا من 10000 فایده میکردم، ولی ای کاش کی فایده میکنه. این ویدیو رو ببینید نزدیک به ایتیش است و روانش سعودی است. از نظر تکنیکال همه چیز برش خوب است. 21.86 تریلیون دلار فعلا داخل بازار دلار است. این دلار چاپ کرده رایستن. ببینید اول ایتیچش بود 21076 بود، فعلا 21.86 تریلیون است. ببخشید هزار تریلیون است. یعنی در حالت چاپ هستن، روز به روز زیادتر چاپ کرده رایستن. اگر 3 ماه را ببینیم زیادتر چاپ شده است، پول زیادتر چاپ شوه و ما اندازه به نفع دلار نیست، به ما اندازه به نفع بازارهای مالی مثل استاک است، مثل کریپتو است که باید بخری وقتی اینا چاپ میکنن. ببین وقتی اینا چاپ کردن این سالا شروع کردن روز به روز اینا دلار چاپ کردن به می اندازه بازارها سعودی تر شدن و یکی از ایندیکاتورهایی که شما میتونید بفهمید که بازار در روند پیشروی سعودی است یا نزولی است چاپ دلار رو ببینید که چقدر دلار چاپ میشه داخل بازار. اصلا روندش نامعلوم است و روندش هم بازم نامعلوم بعد نیست. سعودی است ایتیج خود زده بود 485 و اگر بریم سولانا رو ببینیم سولانا روندش
ماهانش جالب نیست داخل بازار سیمی، ولی ایتریوم اگر ببینیم ایتریوم برای ما نشان دهنده از این است که فعلا یک فنر جمع داره اینجا. ببینید یک فنر جمع داره. اگه بریم اینجا رو ما یک فیک بریک اوت بگیم فنر جمع داره. وقتی فنر شکستانده شوه رو به پایین میتونه تا اینجا قیمت های 2100 2200 برسونه. اگر فنر رو به بالا میده شوه میتونه که یک روند صعودی به مثل از این برای خود بسازه و قیمت بره به طرف 3600 دلار آمریکایی هر دانه ایتریوم. یعنی روندش صعودی است، نزولی نیست. اگر شکستانش رو بالا تاییدی به لانگش میگیریم زیادتر از اینجا تا اینجا چقدر درصد 35% میتونیم که از ایتریوم فایده بگیریم. هم بلک راک خیلی رایسته، هم از داخل صرافی‌ها ایتریوم برآمده رایسته. در سابق داخل صرافی‌ها مثلا تاریخ 9 آگوست 2023 17.73 میلیون دانه ایتریوم بوده، ولی آمده مثلا در فعلا چقدر شده 14.77 میلیون، یعنی یک رو به کاهش است. و روندش میبینین چارت سبز نشان دهنده دانه‌های ایتریوم داخل مارکت است، داخل صرافی‌ها است و چارت زرد هم قیمت ایتریوم است. ببینید وقتی دخولی زیاد میشه اینجا قیمت دامپ میشه به خاطر که میفروشن و وقتی که خروج میشه داخل صرافی‌ها پس دوباره میبره قیمت بالا میبره. وقتی داخل میشه زیادتر ایتریوم داخل صرافی‌ها قیمت پایین میبره به خاطر که اینا اگر وارد بسازن برای فروش وارد سازن، اگر خارج بسازن به خاطر از اینکه هولد میکنن و حتما کدام خبرهای پشت سر هست. و یک آپگرید ایتریوم بود خلاص شد، بازش دوباره به فاندامنتال ایتریوم خیلی زیاد مهم است و خیلی زیاد هم کمک میکنه به ایتریوم که باز رشد بکنه، مثل رقبایش مثل سولونا مثل سویو بیاره پشت سر خود بگذاره. باز البته که اول از فعلا با مو قدرت خود باقی خود ماند. و اگر ما بخوایم ایتریوم بخرم، ما امیال را میخرم و از استراتژی دی سی استفاده میکنم. تمام پول خود یک دفعه‌ای وارد نمیکنم که گویا ایتریوم میره به طرف 3600 3500 نفهمین آن میره، ولی ما نظر به پولی که دارم کم کم وارد میکنم و روزانه مثلا 100 دلار روز 200 دلار ما ایتریوم میخرم. شما روز 2 دلار میتونید که ایتریوم بخرید، شما ماه 100 دلار میتونید که ایتریوم بخرید. در کجا میتونید بخرید؟ داخل صرافی بایننس. لینک صرافی بایننس در دیسکریپشن و یک کیو آر کد هم میتونید که اسکن بکنید و برین ثبت نام داخل صرافی بایننس انجام بدین. اونجا میتونید روزانه هم بخرین. شما اگر در اروپا هستین کارت های خود وصل میکنین، هر ماه 100 دلار هر ماه 50 دلار از کارتتان میگیره، اتوماتیک برای شما بیت کوین میخره، اتوماتیک برای شما ایتریوم میخره و این بهترین راهش است که شما بتونید سرمایه گذاری بکنید. و اگر واقعیتش براتون بگویم شما نمیتونین یک دفعه یک پول را وارد بکنین و منتظر باشین که پول خیلی بلند بره و شما فایده بکنین و شما مثلا پولدار شوین. نه خیر، شما باید هر ماه سرمایه گذاری کنین، شما باید هر هفته سرمایه گذاری بکنین، شما باید هر 2 ماه بعد سرمایه گذاری بکنین. اگر نمیتونین یک قسمی میتونین که شما زیادتر پول پیدا بکنین تا اینکه یک دفعه یک پول رو داخل نفهم یک صرافی بیاری و بخری و منتظر باشی که بالا میره. باید همیشه وقت پایدار باید پول وارد بکنی. و گفتم قیمت پایین بیام، من فقط ایتریوم میخرم، نمیترسم و ایتریوم که میفهمم که در آینده نه چندان دوره میتونه که خیلی زیاد بالا بره و اگر امروز نداشته باشی پس آن حسرتش میخوری و قیمتاش که بالاتر از 5000 دلار آمریکایی استاد شد، 6000 دلار آمریکایی استاد شد. واسه این ویدیو یادتون باشه که من برای شما باز دوباره نشان میدم که ببین ایتریوم چقدر بلند رفته. من اون وقت براتون میگفتم که ایتریوم بخرین ولی شما نمیخرید، ولی این ولی آن وقت ازتون باز بد نخوره که من ایتریوم خاص سودا بکنم، همراهش برم موتور بخرم، خانه بخرم، این بخرم، آن بخرم، بعدش یک چند نفر نوشته بکنه که والا مثلا تو فلان هستی بسم الله هستی. نه، من مال خیلی رسم، من مال ریسک دگردن گرفته رئیسم. اگر ریسک دگردن گرفتن نمیتونیم پس به مو زندگی که داشتی دمو خوش آمدی، پس نمیشه که چیزی رو تغییر بده موضوع. اگر از این ویدیو خوشتون آمد حتما لایک بکنید. اگر این ویدیو بالاتر از 1000 لایک بگیره ما ویدیوهای زیادتر برای شما میگذارم و زیادتر هم خوش میشم که شما ویدیوهای من لایک میکنید. و حتما ما سابسکرایب داشته باشین به خاطر ویدیوهای بعدی و زنگوله رو حتما فشار بدید.